بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و عرض ادب. محمد سلیمان احمدزایی با یک جلسه جدید خدمت شما دوستا قرار دارم. شما تب فایل داریم. در تب فایل این موضوع تقریبا تکرار است. مثلا ما یک فایل داشته باشیم، بخوایم فایل ذخیره بکنیم، اولین کاری که میکنیم میگیم سیو. برای ما ذخیره بکن، مثلا در کدام آدرس جای پرسان میکنه سیوش میکنین. برای بار دوم با سیو کار اپدیت انجام میده. طور مثلا برش میگم من از این 4 ورقی که دارم فقط اینمی یک 3 پاراگرافش میخوایم، خلاص دیگه‌اش دیلیت کن. اما تا با این سیو نشده، در ادامه اون فایل سیو نشده. برای چی میگم؟ زمانی که سیو میگیم دیگه کار اپدیت انجام میده. حالا اگر از اون 4 ورق که پیشتر بود فعلا پس دوباره با اون یک ورق کاهش پیدا کرد، به خاطر که بار دوم باز ما سیو گفتیم. هر بار که یک تغییرات میارم، طور مثال من اینجا یک لغت این اضافه کردم، حالا اگه سیو نکنم به این معنی که دیگه این فایل همون اسد در ادامه اون فایل ما نامد، چون که ما شما رو سیو نگفته بودیم. یعنی بارهای بعدی زمانی که سیو میگیم چی میکنه؟ کار اپدیت انجام میده. همون معلومات در خود اصل فایل تغییرات که آورده باشین یا چیزی رو کم کرده باشین او را اضافه فایل میکنه، اون رقم خلاصه اپدیت میکنه فایل. اما اگه بخواید برش بگین که این فایل منحصر یک فایل کاملا جدا ثبتش کو، بیخی جدا سیوش کو یک جای، باز برش میگیم سیو اس. در سیو اس با شما پرسان میکنه زمانی که شما یک فایل سیو میکنین با کدام فرمت سیو شود؟ با فرمت خود وردپد ریچ تکست فرمت، یعنی زمانی که اوپنش میکنین در وردپد باز شود، یا میتونه فایل XML باشه یا other documents plain text پروگرام نوتپد میگن نوتپد باشه، یا تا میتونه مشخص بکنید که مثلا فرمت های برنامه‌های دیگه باشه مثلا. و در کلیات ما اینجا انتخاب میکنیم برنامه خود وردپد، میگیم من ایسه ریچ تکست فرمتی رو سیو کنم که در خود وردپد پس باز شود. با نام چی باشه؟ قبلا هم در نوتپد خوانده بودیم که اگر در عین موقعیت انتخاب میکنین باید نامش تغییر کنه. موقعیتش متفاوت شه، یا مثلا نام فایل قبلی 33 بود شما کاپیز رو میخواین داشته باشین. اگر در موقعیت متفاوت باشه باز نیاز به تغییر نام ندارین، با اون نام دوباره او رو میتونین سیو اس کنین. در حالی که اگر مثلا در عین موقعیت میخواستین باشه میتونید دمو دسکتاپ دو دونه کاپیش کار دارن، باز وقت کار نمیده، وارنینگ میده که ببین نام موجود هست، پس میگم 33 نباشه، مثلا 34 باشه. باز در عین موقعیت مجبور است نام فایل تغییر بدین. مثلا دو دونه فایل در دسکتاپ ماش داریم 33 34 کاپی هم دیگه شان است. اما در مای داکومنت زمانی که فایل ثبت کردیم در داکومنت او به اون نام 33 اومد، اینجا نیاز نبود که برای ما شما تغییر نام بدیم چون موقعیتش فرق کرد. بعد از سیو اس ما شما دیگه داریم اینجا سعی کنید نیو اوپن داریم. با نیو فقط صفحه جدید براتون باز میشه، با اوپن هم فایل قبلی رو باز میکنه. در هر جایی که فایل دارین اوپن میگین باز میشه. در اینجا هم نشان میده آخرین فایل ثبت شده شما رو، یعنی نیاز نیست که در اوپن مثلا برین یا مثلا مشخص کنین. دایرکت اینجا مثلا میگین فایل سیو شده امروز ما 33 دو دفعه 33 یه دفعه 34 و فایل قبلی. با ما از کلیک کردن بالای امو فایل رو دایرکت این فایل برای شما چی میکنه؟ ری اوپن میکنه. شارتکت های از 4 کماند رو براتون گفتم، کنترل اس، کنترل او و کنترل ان شارتکت های از است و آلت اف ای شارتکت است. بعضی شارتکتش در بعضی پروگرام‌های نوتپد دیدیم که نشان میده، از این نشان نمیده. خودی باز کرسر تا اینجا بانن اسکرین تپ باز میشه. مثلا نوشته است که نیو، شارتکتش کنترل ان، وظیفه‌ش گفته create a new document، ساختن صفحه جدید. این سر از دیگه کرسر تا میبینید مثلا نامش از اوپن، کنترل او شارتکتش است open an existing document، باز کردن یک فایل فعلی. باز اینجا رو مثلا این رقم نشان میده. شارتکت بلتن نداره، یعنی فقط وظیفه‌ش اینه که save the document with a new name or format. اما شارتکتش نشان نمیده. باز برای گفتم میتونید شارتکت های چی رو کار کنید؟ نان بلتن alt f a، بازی کار سیو اس انجام میده. یعنی اونایی که نان بلتن شارتکت های بلتن نداره مثلا کنترل او مثلا شارتکت داره، اما ای که نداشت باز میتونید شما از شارتکت alt f که فشار بدین خودش تگ نوشته میشه a شارتکت از این هست، یا P شارتکت پرینت است، یا مثلا G شارتکت پیست تپ است. یعنی بعد شارتکت ندارید کرسر تا سر اسکرین تپ هم که میمونید میبینید شارتکت نشان نمیده. باز میتونید موازی استفاده کنید. تا مثلا پیست تپ هم میرقم است Alt F G فشار میدیم پیست تپ باز میشه. خب بعد از این 4 کماند دیگه تکراری است. تا مثلا ما شما داریم در بخش پرینت اول داریم پریویو. در پریویو که کلیک میکنید اول براتون نمای فایل به نمایش میگیره، این دکمه‌ای که کار کردیم. بعضی که فایل شما میرقم پرینت اوت میگن بدون از اینکه ستینگش بکنین، ستاپش بکنین، مستقیم میگن کویک پرینت. یعنی اصلا شما پرسان نمیکنه که چند کپی میخوای چاپ کنی، چه رقم میخوای چاپ کنی، از صفحه چند تا چند، دایرکتلی فقط یک پرینت اوت میگیره. مثلا این دسکتاپ انتخاب بکنم به نام مثلا 66. حالا بدون از اینکه از ما پرسان بکنه چه رقم وقت به نام 66 اینجا همون فایل با پرینت اوت روان کرد. اما اگه ما شما میگفتیم که نه رقمی نباشه یک پرسان بکنه، باز اول ستاپ یک ستاپش میکنیم، سایز ورق مثلا چقدر باشه، عمودی افقی بودنش، حاشیه‌هایش، پیج نمبر داشته باشه. بعد از اون باز میایم در پرینت، اینجا مشخص میکنیم در پرینت رفتیم، همون پرینتر انتخاب کرده چند ورق چند کپی، باز پرینت برش میگن. خب رو مال کنسل کردیم.
سند ایمیل ما شما از اینجا پیشتر کار کردیم، از قسمت بالا از اینجا میتونستیم کار کنیم. سند ایمیل بخواین این فایل به کسی ایمیل بکنین. در کامپیوترهای شما غیر کار نکرد، با شما اول در کنترل پنل برین. یه دفعه اینجا مین کنترل پنل، اینجا ما یه چیز به نام میل داریم. میل خود در اینجا مین به خاطر کنفیگریشنش. در اینجا ایمیل اکانت ما قبلا یک ایمیل مثلا کنفیگر کردیم، یعنی یک ایمیل تونه فقط یک پروفایل میسازین. اینجا مین مثلا نامتون نوشته میکنین و داخل از او یک ایمیل تونه میرسن، یک معلومات تونه وقت ایمیل تون چی است. اگه بیخی خالی باشه، زمانی که سر از او کلیک میکنین یک وارنینگ میده، کار نمیکنه. مثلا حالا که اینجا ما بیم وارنینگ نمیده، دایرکتلی میره بر ما صفحه اوتلوک آواز میکنه که ما مشخص میگیم با کی رو میخوایم سند کنم. باز این صفحه چ اصلا باز نمیشه، میگه برو اول در میل این کنفیگر کن. و دکمه آخرش هم بخش هلپ بود، about WordPad که بخوایم درباره WordPad معلومات بگیریم. ویندوز چند است، واسه کدام یوزر اینستالیشن شده، کپی رایت و دیگهش معلومات میده. و اگزیت هم که ما شما از برنامه خارج میسازه. برای خارج شدن گفتیم از اینجا یا ایزی کلوز یا ازی کلوز یا با شارتکت های Alt F6 Alt Space C یا Alt F4 که کلش میتونه در نهایتش برنامه را بسته بکنه. و در اخیر از شما دوستای عزیز تقاضا میکنم که اگر ویدیوها براتون مفید قرار گرفته باشه، برای حمایت از ما و رشد کانال ویدیوها رو لایک بکنین، کانال سابسکرایب بکنین. با امید دیدار در جلسات بعد و السلام.